سلام بیننده های عزیز تلویزیون تاجیکستان. اینک پیشنهادی شما میگردد نشر 15 برنامه آزمون جمهوریوی شاهمات. دوستان عزیز، برنامه اینتלקتوالی شاهمات رقابت ذهنی رو میان جوانان فعال شهر و ناحیه های کشور براه مانده است. قید کردن ضرور است که در برنامه گذشته دو ناحیه جمهوری اشتراک نمودند و وابسته به سوال های پیشنهاد شده رقابت نمودند، ناحیه کوهستان مسجو با ناحیه فرخور. دوستان عزیز، چقدر خودی شما شاهد گردیدید در رقابت که میان دو ناحیه جمهوری صورت گرفت، غالبیت بازم نصیب ناحیه کوهستان مسجو دسته جوانان گردید. از سبب که ناحیه کوهستان مسجو باری دوم میشود در برنامه اشتراک دارد و غالب میآید، امکانیت دارد باری دیگر در برنامه اشتراک کند. این رقابت سوم میشود و اگر در این رقابت غالب آمد، پس به دور نیم فینال برنامه راه مییابد. اکنون دوستان عزیز، در نشر نوی برنامه اینتלקتوالی شاهمات ناحیه کوهستان مسجو با ناحیه خوالینگ رقابت را ادامه میدهند. دوستان عزیز، اکنون با کمال احترام دسته ها رو به استودیو دعوت میکنیم. جوانان فعال ناحیه کوهستان مسجو، مرحبا. خوش آمدید به برنامه اینتלקتوالی شما. شکر. شما دو مرتبه غالب آمدید. امکانات شما بیشتر است نظر به اون دسته هایی که بار بار در برنامه اشتراک میکنند. خب این نوبت آمادگی در کدام سطح قرار داشت؟ پیش از همه سلام و درود به پایان به تماشاگران و بینندگان شبکه تاجیکستان و ما با تیاری های بلند و امید کلان به این برنامه آمدیم و به رقیبان خود موفقیت خواهیم. خوب، من به شما موفقیت میخواهم. شکر. دوستان عزیز، سلام بیننده های عزیز تلویزیون تاجیکستان. اینک پیشنهادی شما میگردد نشر 15 برنامه آزمون جمهوریوی شاهمات. دوستان عزیز، برنامه اینتלקتوالی شاهمات رقابت ذهنی رو میان جوانان فعال را به دست بیاره. تشکر. خوب، بسیار خوب میشه که همون جوانانی که جوانان فعالی که نامبر کردید معرفی نمونید برای بیننده های عزیز تلویزیون تاجیکستان. جوانانی که ما گفتیم که جوانان فعال هستند در سایه خود میتونیم نامور کنیم. اینجا هستند سفرعلیوف سیدجان، دانشجوی دانشگاه طبی تاجیکستان، از دانشجوهای فعال و شخصی که در ناحیه هم سهم خود را در پیشرفت مثلا چورابین های ناحیه سهم خود را گذاشتند. دانشجوی دومی که هستند این جامعه است، جامعه هم این مدالیست است، گویم خطا نمیکنیم، سالهای مکتب میانه این مدال طلای وزارت در المپیاد های بین مکتبچه‌ها مدال طلای وزارت مدال طلای المپیاد رو به دست آوردن و طبق راحت وزارت معارف علم جمهوری تاجیکستان به دانشگاه ملی داخل شدن. حالا در رشته تاریخ تحصیل میکنن، همچنین در مکتب هم درس میگن و رئیس جوانان فاکولته تاریخی دانشگاه ملی هستند، یکی از جوانان فعال ما. و بازنگر رقم 3 هستند این بهرام جان هم دانشجوی دانشگاه طبی تاجیکستان هستند، از دانشجوی فعال. بازنگر رقم 4 ابو مطلب هم از دانشجویان فعال است، این کس هم در دانشگاه طبی تاجیکستان تحصیل میکنند. بازنگر رقم 5 خودم هستم، میرزا نوروز جمعه مراد، در سالای مکتب میانه را با دستاوردهای خوب ختم کردیم، با مدال طلا ختم کردیم، شهادت نامه اعلی. همچنین در سایه زبان و ادبیات تاجیک در المپیاد جمهوری طولی 4 سال در مکتب میانه در المپیاد جمهوری جای یکم و مدال طلا صاحب شدیم. هنوز ما مکتب میانه رو تمام کرده با کتاب بالاخره به دانشگاه داخل شدیم طبق توصیه نامه وزارت معارف علم جمهوری تاجیکستان. در سالهای دانشجویی هم تا چند سال می شود
در تمام المپیادهای جمهوریوی از فن زبان و ادبیات تاجیک سزاوار جای اول، خصوصا سال گذشته که امین سال پشت با سال جوانان در المپیاده جمهوریوی میانی واسه تحصیلات عالی کسبی سزاوار جای اول شدیم از طرف وزارت معارف و علمی جنوب تاجیکستان سفارت مجلس و سال گذشته سزاوار به جام پرزیدنت اکادمی علم ها حالا دانشجوی فاکولته شهرشناسی دانشگاه ملی تاجیکستان هستم رشته روابط بین المللی بین فرهنگی زبان های فارسی و انگلیسی بازنگر رقم 6 شما هستند عمر فواتلو دانشجوی سال 5 فاکولته بیولوژی دانشگاه ملی تاجیکستان از جوانان فعال خوالی و بازنگر رقم 7 ما هست سفرعلیوف دلیر یکی از همون قدرتمندای دسته ما گویم اگر خطا نمیکنیم در رشته حقوق دلیر در سالهای مکتب میانه در تمام المپیاده جای اول گرفته است مدال طلای وزارت معارف و علمی جمهوری تاجیکستان را در المپیاده مکتب چاگان به دست آورده است و سال گذشته دلیر برنده جام پرزیدنت اکادمی علم و جمهوری تاجیکستان شد و خوشبختانه امسال فکر میکنم که به طریق اعلی دانشگاه ملی را ختم کرد در رشته حقوق شناسی بهترین و دانشجوی دیگری که هست در اینجا علی سفرخان دانشجوی سال سیومی فاکولته حقوق شناسی دانشگاه ملی تاجیکستان همچنین ختم کرده فاکولته فیلولوژی روسی دانشگاه آموزگاری یکی از جوانان فعال است تشبسایشون در بلند برداشتن معنویات جوانان خوالین و در دیگر ساحه نهایت زیاد هستند در خرسک میزنیم بهترین یک چیز رو قید کردن ضرور است که 15 نشری برنامه می شود تو امروز یکم دسته سرداری دسته از این دسته رو چون این شهر رو توضیح نداده بود تشکر اکنون من چگونه که معرفی کردید من پای بردم که اگر ما سوال پیشنهاد شود از سوهای تیپ پس مشکل نمی شود زیرا 3 نفر دانشگاه تیپی می خونند اگر خطا نکنم از فن زبان ادبیات نیز مشکل نمی شود برای خود شما همین اختصاص از فن بیولوژی هم مشکل نمی شود همیخیلا من فکر میکنم که اون شهر و توضیح که شما دادید باید رقابت جولی باید و برنامه بهترین باید میخیل خوانا شما موفقیت میخوام بخاطر که شما باری اول اشتراک کردید در برنامه من میخوام کمی شهر دیدن در اویدی برنامه دسته جوانان و یک ایسانی مسجد باری سیم است اشتراک میکنند فکر میکنم معلومات دارد خب برنامه از 3 بخش عبارت است بخش اکوم سوالات پیشنهاد می شود بو وریانت 8 سوالی پیشنهاد می شود 8 سوال بعد دسته جوانان 8 سوال بعد دسته مونگ خب طرز پیشنهادی سوال یک سوال بعد دسته جوانان یک سوال بعد دسته مونگ برای فکر کردن و آماده شدن با شما 20 ثانیه وقت پیشنهاد می شود خب بخش دیون سوال ها پیشنهاد می شود بی وریانت و باز هم برای فکر کردن 20 ثانیه وقت پیشنهاد می شود بخش سوم نام گرفته است حاضر جوابی در این بخش از میان شما تنها یک نفر اشتراک می کند در برنامه دیگران اگر پاسخ داشته باشند هم نمیتونن اشتراک کنند در برنامه فکر میکنم فهمو است خب من به هر دو دسته موفقیت میخواهم خب شرط برنامه همین است که وقتی که شما به سوالی پیشنهاد شده جواب میدید درست پیشنهاد میکنید یک نفر از ثانیه بازی بیرون میشود با هر یک جواب میدید درست یک نفر ثانیه بازی رو ترک میکنند و برعکس در حالتی که جواب درست پیشنهاد میکنید شما امکانیت دارید که یک قدم پیش آید خب اگر آماده باشید مرمت جای خود رو شما کنید خب من به هر دو دسته موافقت میخواهم دوستان عزیز آغاز میکنیم نشری 15 برنامه خب بخش یکمین برنامه با خلاصه اومدیم که سوالها رو از دسته مونک نویه خوالینگ آغاز کنیم شما اومده؟ بله خب من به شما موفقیت آرزو میکنم دوست گذاری شروع میکنیم سوال یکم در بخش یکم مثنوی اشارات و حکایات میرزا عبدالقادر بدیل چی مقدار بیت رو فرا میگیرد؟ وریانت A 1200 بیت وریانت B 1250 بیت وریانت V 1300 بیت ما از وقتی داده شده استفاده میبریم باشد برای موشد 20 ثانیه در اختیار داریم ثانیه ها شروع شده هم باید
برای ما. ما با خلاصه اومدیم که به این سوال خودم جواب دهیم. ما وریانت B رو انتخاب کردیم. 1250 بایت. اویدی مصنوی شد و حکایت عبدالخدای بدی معلومه دارید؟ نه. راستی ما در مکتب میانه خوندیم. در برای خرانالوگی هم گویم اگر در ادبیات خوندیم. لیکن خدیان همین مصنوی رو نخوندیم. پس میتونم گو که تخمین انتخاب کردیم؟ ما میدونیم که یک مصنوی میرزا عبدالخدای بدی در اونجا طوری معرفت هست. باز دیگر مصنویاتی که هستن 1247 بایت عبارت هست. و ما برای نزدیک بودن همین رو انتخاب میکنیم. پنجم مصنوی دیگر هستن 4700 بایت. باز دیگر رو. این اکنون تکیه کردید با منطق. این خونده بودیم شاید همون باشد. شاید منطق لیکن منطقی شکلی. منطقی ارفمتیکی نی. باشد جواب درست رو میبینیم. وریانتی B 1250 بایت. جواب درست رو میبینیم. وریانتی V مصنوی اشارات و حکایت میرزا عبدالقادر بدیل از 1300 بایت عبارت بوده در وزنهای گوناگون نظم شده است و بیشتر مسئله های عرفانی و وصف طبیعت را در بر میگیرد. متاسفانه جواب نادرست است. یک نفر از صحنه بازی بیرون شود. از دسته ما سعید جان میتواند که صحنه بازی را ترک کند. مرحمت. سوال یکم در بخش یکم بعد از سعی جوانان نویه کویستانی مسجد. شما موده؟ موده. من با شما موفقیت میخواهم. رحمت. دوستان مشهور نظامی گنجوی، لیلی و مجنون که ایجاد شده است؟ وریانتی A سال 1185، وریانتی B سال 1188، وریانتی V سال 1189. بهترش از وقتی سواده. باشد. 20 ثانیه در اختیار داریم. ثانیه هاشون شده. از وقت به انجام رسید. دوستان مشهوری نظامی گنجوی لیلی و مجنون که ایجاد شده است؟ ما به خلاصه امیدیم وریانتی A رو جواب درست کنیم. وریانتی A سال 1185. در حال وریانت رو انتخاب کردید؟ فکر میکنم تخمینم هست. تخمین انتخاب کردید؟ ما فکر داریم وریانتی A هست. خب از میان شما کی همین دوستان رو مطالعه کرده است؟ خونده است دوستانیم. مرحمد ایلوا. یعنی سال 2016 ماه فوریه در یکی از نمایشگاه های کتابی، یعنی روز بین‌المللی کتاب در کاخ اپرا بالت صدرالدین عینی به نام استاد صدرالدین عینی در همان جا من حاضر بودم و از طرف سفیر جمهوری آذربایجان همین خمسه نظام گنجوی را به من تقدیم کردند و در همان خمسه باز دو کتاب دو اثرهای نظامی گنجوی یعنی ایلاوه شده بودن. من یکی از آنها رو مطالعه کردم که این داستان لیلی و مجنون بود. خوب. ولی سنه ایجاد او راستی در خاطر من نیست، ولی از مضمون همون داستان گفته میتوانم که داستان یعنی مشهور نظامی گنجوی با نام لیلی و مجنون داستان لیریکی عشقی، یعنی لیلی به معنای سیاه لیل و مجنون به معنای دیوانه آماده شده است و این داستان از همین عشق دو نفر حکایت میکند که در آخر ناکام میشوند و هر دم تاریخ این داستان را همه خوب میداند با چه با فاجعه انجام مییابد، یعنی با وفات آنها. پاره همین داستان را قریب که اکنون یک سوال الوگی، همین داستان لیلی و مجنون را میدونید که چند نفر تالیف کرده است؟ بله. چند نفر؟ یعنی این داستان لیلی و مجنون خیلی داستان مشهور است. در یک چند شاعران ما هم و مانند نظامی گنجوی، عبدالرحمن جامی، من بعضی در فرق بین دوستان لیلی و مجنون نظامی گنجوی از دیگر دوستان چی فرق میکنه؟ از دیگر لیلی و مجنون که دیگر شاعران مثلا تالیف کردن فرقش در چی هست؟ میدونید فرق اساسی تنها همان واسطه هایی که به آنها کمک میکردن در بعضی ها فرق میکند. مثلا در داستان لیلی و مجنون نفر یافت می شود که یعنی خبر مجنون رو به لیلی می رساند و این نفر چوپان بود یا اینکه یکی از همون اولادان چوپان بود و با من اساسا سوژت های اساسی نباید که سوژت های ایلاوگی فرق می کنند در داستان ها، شاید همین فرقیت باشد. بر می گردیم بس سوال. بله. خب واسه اخیران مرم از سردار دسته
варианти а соли 1185 соли 1185 инам монан ба дастаи мунк хондед аса мегам пас дар пешниоди варианто каме масалан парешон мешава фикро ами хела пас жавоби дуруст мебинем جواب درست варианти Б. Достони машҳури Низоми Ганҷавӣ Лайли ва Маҷнун соли 1188 эҷод шудааст. Мутаассифона. Ҷавоб надуруст аст. Маромад як нафар аз санаи бозӣ берун шавад. Аз дасти мо Аббос хориҷ мешавад. Маромад Аббос. Саволи навбатӣ ба дастаи Мунк. Пойтахти давлати Хорватия кадом шаҳр аст? Белград, Загреб, Скопје. ما از وقت داشته استفاده می‌بریم. باشد 20 ثانیه در اختیار میتونید فکر کنید ثانیه علاکه شروع شدن پایتخت خرواتیا. این سوال مو جومی جواب میدهد. مرا ما جومی. پایتخت دولت خرواتیا این شهر بلگراد نمیشه. بلگراد برای وارانتی آرامو انتخاب کردیم. تخمینم با فکرم. تخمین. من با این اطمینان دارم. اطمینان دارم. سکوپه پایتخت کجاست؟ سکوپه این عین. مرمت سردار دست ایلوان است. گلوه در موردی که سکوپه پایتخت کدام دولت است روسیه شهرهایی که در اینجا پیشنهاد شدن چندان شهرهای مشهور نیستند از این سبب ما نمیدونیم دیگران شکل در اینجا اگر اما... شهرهای مشهور می بود پس سوال بسیار عادی می شد بله سوال عادی است وقتی که شهرهای مشهور می شد باز بسیار عادی تر می شد بله و ما در رشته گیوگرافیا مدالیست داشتیم لیکن نیومد این اکنون متعاره که ما متخصصی سوال گیوگرافیا این معنی اون ندارد که در گروه ما مثلا از سوی گیوگرافی یکون نفر در المپیاد اشتراک نکرده است ما با سوال جواب درست پیش می کنیم ما جواب پیش می کنیم گناهگار نیستیم ما تنها شرح دادن نمی توانیم چون که ما در این سوها مثلا یکون تایم در این سوها را نیست شرح دادن نمی توانیم لیکن جواب ما варіанти А Белград عوض نمی کنیم نه پس ما گفته می توانیم که مثلا دیگر سوال های که هست مثلا اگر از سوال از تیپ از زبان و از بیولوژی نمیاد پس به دیگر سوال شما جواب گفتن نمیتونید در مورد جواب نه در مورد شرح جواب گفته شده در مورد شرح جواب پس варіант А варіант А اطمینان است بله جواب درست نمیبینید جواب варіант Б Загреб متاسفانه جواب نادرست است مرمد یک نفر دیگر سنه بازی بیرون شد متاسفانه ما با خلاصه اومدیم که یک نفر دیگر از دسته ما یک نفر دیگر از بازیگران ما دسته را ترک کند و این ابو مطالب این بهرام است مرمد بهرام نوروز برنامه اکنون آغاز شده است این معنی آن را دارد که با دو سوال جواب نادرست پیشنهاد کردید غالبیت را با دست آورده نمیتونیم رو افتاده شدن در کار نیست سوال ها در پیش است ادامه میدیم سوال نوبتی با دسته جوانان این کشور از جهت سرشماری گوسفند در جهان در جای یکم قرار دارد варіанти А گالاندیا варіанти Б استرالیا варіанти В اندونزیا بهترش از وقت استفاده باشد سونیا شروع شدن مرامت اماده باشید به این سوال اعضای دسته ابراهیم جواب میدهد مرامت ابراهیم ما با دستگان خود به خلاصه آمدیم که جواب این سوال варіанти А گالاند میباشد یعنی کشوری که از جهت سرشماری گوسفند در جهان در جای یکم قرار دارد این گالاند میباشد варіанти А بازم تخمین این تخمین این باوری کامل در کجا خونده بودید در کجا وا خورید به این سوال ها در همین در دوره مکتبی دست فن گیوگرافیا بیولوژی است اومده است ها بله من پای برده استودان که شما تخمین انتخاب کردید مرما سردار دست ایلوان است ایلوان است جواب варіант А گالاندیا варіант А گالاندیا جواب درست варіант Б استرالیا متاسفانه جواب نو درست است یک نفر از بازی بیرون شود از دست ما ابراهیم خارج مرما ابراهیم سوالی نوبتی با دسته مونکی نویه خوالینگ دیوانی مستوی کدام کارها را پیش می برد؟ مناسبت های دیپلوماتی، دیوانی قاضی، کارهای مالیوی سوال از تاریخ مشکل نیست؟ بله من نبین دیوان در دوره سامانیان بود ما از وقتی سوده می بریم باشد سامانیان ها شروع شده
مرحبا وقت به انجام رسید. با این سوالم جمعی از دستم جواب میدهد. مرحبا جمعی. دیمون مصطفی این در دوره سامانیان یعنی عرض وجود داشت. جواب اون یعنی وارانتی ب تا وارانتی ا مناسبت های دیپلماتی. مرحبا سردار هست ایلوا نیست؟ نه مو با گفتوی جمعی دیگر ایلوای نداره. من فکر کردم که این سوالو بسیار عادی است. مثلا نظر به دیگر سوالایی که ما در برنامه پیشین جو کرده بودیم با همین مونان سوال ها بودن اما شکلی پوره همین سوال بودن اما در اشتراکچان همون برنامه با پورگی شهر دادن که کدوم دیوان کدوم کورو رو اجرا میکرد بلوسا ما هم جوابی جمعی قبول کرده شده است جوابی درست وریانتی وی کورهای مولیوی یک نفر اصلا بازی بیرون شود از دسته ما ویتلوز دسته رو ترک میکند سوال به دسته جوانان شرطنامه زیرابلوغ بین کدام از این جانب ها بسته شده است وریانت ا روسیه و امارات بخارا وریانت ب خلافت عرب و سغد وریانت و امپریای مغول و دولت خوارزم برای جواب دادن این سوال ما از وقت استفاده نمیبریم چون که شرطنامه زیرابلوغ بین کدام از این جانب ها بسته شده است این شرطنامه بعد از پر ضبط شدن آسیای مرکزی از جانب روسیه پادشاهی بین روسیه و امارات بخارا بسته شده بود سال 1860 مرحبا دیلوا شرطنامه زیرابلوغ سال 1868 بین امیر مظفر و امپریای روسیه بسته شده است این بعد از جنگ زیرابلوغ که در آن قشون امارات بخارا پر ترمار شد و امارات بخارا همچون دولتی تابع به روسیه تن گرفته شد یعنی اعتراف شد و این شرطنامه معنای آن را داشت که روسیه تمام دولت های آسیای مرکزی را زیر تصرف خود در آورده است مرحمت چطور که در اینجا هم دستگان ما وابسته به ماهیت قبول اون گفته گذاشتن همچنین میخواستم که وابسته به بندهای همین شرطنامه کمی هم که مسئله حقوقی به شمار می رود شرطی هم چطور که ما معلوم است در زمان امارات بخارا از یکی از دولت های قفامانده ترین در همون دور به شمار می رفت و بیشتر حقوق و انسان در این روند در روند غلامی اساسا فروش غلام استفاده غلام این چون دیگر مقررات محدود در اونجا دیده می شد و این رسی پوچه های گرچنده که در اون مستملک هم به شمار می رفت لیکن وابسته به خصوصیتی که حقوق انسان رو اعتراف می کرد و وابسته به من کردن غلامی و دیگر اون رو تدبیر می اندیشید یکی از بخش هایی که در همین شرطنامه پیش می شد این بیکار کردن غلامی به شمار می رفت که این در اهمیتی وضع حقوقی غلامان و سطح حقوقی اهالی که در زیر تاثیر ظلم همین امیرانی که در بخارا قرار داشتند مفید بود بنابراین وابسته به خلاصه عمومی گفتین هستیم یعنی وریانت ا روسیه و امارات بخارا پس سه نفر یک یک برای وریانت ا رو انتخاب کردن دیگر سخن در کار نیست پس میبینیم جواب درست رو وریانت ا روسیه شاهیگری و امارات بخارا جواب درست است تبریک سوال نوبتی به دسته مونک من بار دیگر تاکید میکنم با شما که رو افتاده نشوید برنامه اکنون آغاز شده است مصرع های شعری به قلمی که تعلق دارد میروم امشب تو را بیدار خواهم کرد و رفت نقد جان را صرف یک دیدار خواهم کرد و رفت بس که گیریم در فراقت همچو ابر نوبهار وادی هجران گل و گلزار خواهم کرد و رفت رابعه بلخی زبونیسو نظامی گنجوی ما از وقت استفاده نمیبریم زبونیسو جواب درست وریانت ب زبونیسو تبریک جواب درست است آفرین اثبات کرد که واقعا در فن زبان و ادبیات فعال هستید احسن سپاسگزارم سوال نوبتی با دسته جوانان یا رفت از چشم لیکن روز و شب در خاطر است گر به صورت غایب است اما به معنی حاضر است عاشق اندر ظاهر و باطن نبیند غیر دوست پیش اهل باطن این معنی که گفتم ظاهر است مصرعهای زیرین به قلمی که منصوب است جلال الدین رومی عبدالرحمن جامی سعیدای نصفی بهترش از وقت استفاده کنید باشد 20 ثانیه در اختیار دارید سوره آغاز شدن ما به خلاصه میدیم و این سوال اعضای دسته منیجر جواب بدهند.
مرحبا منو چیر ما اعضای دسته به اون خلاصه اومدیم که مصرهای شعری که در اینجا برای ما پیشنهاد شدن ما وریانت بی عبدالرحمن جامی رو انتخاب کردیم مردم های گذاشته شما قید کرده بودن که من خود نو قلم هستم من به خودی دورم هم با شعر و شعری بسیار سر و کار دارید همین خیل خیل می نویسیم یکون یکون می نویسیم شاگردان هم باشدن بله بهترین با همین مصرها شیناس بوده در اونجا با خوردگی هستید اصلا در بعضی حالات ها در شنیدگی هستیم خوندگی نی مرمد ایلوه وابسته به سوال مذکور چطور که واقعا وقتی که ما همین ورینتو رو انتخاب میکردیم واقعا اگر گفت زنیم مشخص نمیدونستیم کی بود چطور که رقیبان ما یعنی مشخص جواب دادن لیکن ما در مقایسه با تحلیل رو نشان میدهد که وقتی که همسر عبدالرحمن جمعه وفوت میکند فکر میکنیم که همین سرود رو در حق ایشون گفته باشند و بنابراین ما با ورینت بی موافق هستیم عبدالرحمن جمعه هست عبدالرحمن جمعه بله ایلوه وریانت ب عبدالرحمن جمی عبدالرحمن جمی وریانت ب وریانت ب عبدالرحمن جمی تبریک تشکر میگیم با وریانت هم بسیار کمک میکنه با خاطر انسان میورد بعضی چیزا رو ادامه میدین سوال نوبتی با دسته مونگ نویای خوالینگ رومانی نورک رو کی نوشته است یوسف اکوبیروف ساتیم اولوغزاده جلال اکرامی یوسف اکوبیروف دیگر فکر نیست جواب درست وریانت اس یوسف اکوبیروف تبریک جواب درست است سوال با دسته جوانان در تاجیکستان کی باری اول چمپیون جهان گردید ابراهیم حسنوف سید مومین رحیموف زبونیسو رستموا سید مومین رحیموف 20 سال در اختیار دارید ما از وقت استفاده نمیکنم چطور که ما علماس در دوران اتحاد شوروی در دوران اتحاد شوروی یکی از ورزشکاران مشهوری که امروز که تاجیکستان رو در عرصه جهان از نام گرچند که اتحاد شوروی را هم برآمد کرده باشد نام ملت تاجیک رو در عرصه بین المللی اعتراف کرد که یکی از گوشتینگیران در بخش گوشتینگ سامبو بله برآمد کرده است این سید مومین رحیمو باشد که امروز چطور که به ما شما معلوم است در این رشته در دانشکده تربیت جسمانی که امروز در جمهوری اسلامی فعالیت میکند به نام ایشون گذاشته شده است اینچنین در این سمت باز جایزه سید مومین رحیمو جای دارد که اون افتخار ملت توجیه کردن سال چمپیون جهان گردید واسه به سالش مشخص من با شما معلوم اینه که سال 1975 در مینسک بلاروسیا در وزن تقریبا 100 کیلوگرم چمپیون جهان گردیده بود اما شما در هول بسروسی مگی رو میدید لوانس وریانت ب سید مومین رحیمو جواب درست وریانت ا ابراهیم حسنوف اول یک نظر کردن در کور به تاریخ ابراهیم حسنوف اولین مرتبه در نمودی قایقرانی چمپیون جهان گردیده بود و نام او در تاریخ ثبت شده است سوال با دسته مونکی نویای خوالینگ مثنوی توری معرفت میرزا عبدالقادر بدیل دارای چند بیت است 1400 بیت 1500 بیت 1600 بیت اگر آماده باشید پس 20 ثانیه اختیار دارید بله 20 ثانیه رسیدن برید ثانیه شروع شدن سمه با خلاصه اومد که به این سوال من خودم جواب دیم راستی ما وای دارم که امین شما رو روز کمکک از یاد می بریم لیکن ما در دو مورد 1400 و 1500 بیت این دو وریانت هست برای ما و ما 1400 بیت رو انتخاب میکنیم ستایش کوهی تور در برای رفیقه شکرالله خان دارد بعد نکات دارد نکات که مثلا دارد در داخل نکات هست بعد اشارات دارد اثرات زیاد دارد شیخ بیدل و در مجموع از 68000 تا 75000 بیت عبارت است این اثرای بیدل نهایت زیاد هستند زیاد هستند لیکن دسترسی برای خواندن مثلا در من ندارم من غزلیات چه خواندم 1400 بیت جواب درست وریانت ب 1500 بیت متاسفانه جواب نادرست است یک نفر سنه بازی بیرون شود سنه بازی سفرخان ترک میکند مرحبا سوال با دسته جوانان کتاب مشهور اکادمیک باباجان غفوروف تاجیکان کدام سال از شو برآمد وریانت ا سال 1972 وریانت ب سال 1973 وریانت و سال 1974 اعضای دسته ما نورالدین جواب میده مرحمت مختصر کرده میگیم که به جواب مذکور وریانت ا سال 1972 به شمار میرود که نخستین مرتبه با زمان روسی نشر میشود
بعدتر عین حال به زبان تاجیکی نیز نشر گردیده است که به دایره وسیع خوانندگان پیشنهاد گردیده است. اگر در خصوص کتاب مذکور سخن رانیم، کتاب مذکور یکی از دردانه ترین کتاب ها در عموما در دستاوردهای علمی ما به شمار می رود، زیرا در کتاب مذکور تمام دستاوردهای تاریخی عموما جریان تاریخی ملت تاجیک از همون زمان اول سر کرده تا به امروز معلومات داده است. و یک خصوصیت اساسی کتاب مذکور در آن عبارت می باشد که اکادمی بابا جان غفور هنگام تالیف نمودن کتاب مذکور بیشتر نه به خصوصیت های تنقیدی دیگر ملت ها بلکه با موجودیت معلومات هایی که در خصوص دیگر ملت ها بودند معلومات داده، درباره ملت تاجیک اهمیت و نقش ملت تاجیک نیز بسیار معلومات پیشنهاد کرده است. بنابراین وریان است سال 1972 ایلوانیس وریانت آ سال 1972 جواب درست رو میبینیم. جواب درست سال 1972 کتاب اکادمیک بابا جان غفوروف تاجیکان از شو برآمد. تبریک جواب درست است. سوال بعد از سیمونگ، دولتی که در عصر نو در خراسان وجود داشت چی نام داشت؟ سفاریان، طاهریان، سلجوقیان. از وقت صدا میبریم. با این سوال جامی جواب میدهد، چون که جامی در رشته تاریخ است. بعضن سوال خصوصیت دخورگی دارد، لیکن جامی صریح کرده جواب میدهد. مرامت جواب سوال ما این سفاریان است. مرامت ایلوا ایلوا باشد. اگر در این سوال یک بعضن خصوصیت دخورگی دیده میشود، چون که دولت طاهریان سالای 821-872 وجود داشت، اما طاهریان یک خصوصیت داشتند که طاهر ابن حسین گماشته اعراب بود. اما دولت سفاریان که با سرداری برادران یعقوب ابن لیث و عمر ابن لیث با وجود آمده بود، یک شاعر بود با نام محمد ابن وصیف سگزی و یک شعر میگوید در نزد یعقوب ابن لیث که یا مردانه بمیر یا سگانه بزی. و در آن همینجا یعقوب ابن لیث سر ناموس میآید و علیه اعراب ها جنگ میکند و این دولت بود که یگان نفر آنها گماشته عرب نبود و آنها حتی به خلافت چندین مراتبه هجوم کرده بودند. اما طاهریان گماشتگی داشتند به عرب، یعنی که مستقلیت کامل نداشتند. برای خلاصه شما جواب میونین وریانت ب دولت طاهریان میباشد. جواب درست رو میبینیم. وریانت ب طاهریان جواب درست است. تبریک. سوال بعد دسته جوانان نویه کوهستانی مسچاه، تیلا با کدام گروه متال ها داخل می شود؟ قیمت بها، وزنین، اصیل. ترش از وقت استفاده باشد. سوال اعضای دسته انوشیروان جواب میده. محمد انوشیروان اعضای دسته به خلاصه اومدیم که به این سوال طلا به کدام گروه متال ها داخل می شود، وریانت و متال های اصلی رو انتخاب کنیم. یعنی برای کی از جهت منطقی فکر کنیم، خب همه متال ها قریب که وزنین هستند. متال اصلی که زیچی مودش خیلی زیاد است وزنین می شود. همه متال ها با قیمت بها یک چند متال ها داخل می شود. مثلا برنج هم قیمت بها است، طلا هم قیمت بها است، مس هم، همه متال هایی که ما قریب میدونیم قیمت بها ارزشی خوب دارن. خب لیکن متال هایی که اصیل هستن، یعنی اصیل هم چند متال میتونن اصیل شده توانند؟ نه بله، از گپای شما بخواستم خلاصه بگیرم، از همه بهتر این متال های اصیل به فکر ما این طلا است، چون که نه کهنه میشود نه زنگ میزند، هم عصر های عصر میگذرد اما خصوصیتی خود رو نشود نگاه میدارم. ایلوه جواب از این دسته ایلوه نیست. وریانت و اصیل. وریانت و اصیل جواب درست میبینیم. وریانت و اصیل. تبریک. ادامه دیم. سوال نوبتی بعد دسته مونک، کی با فرمان پریزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان جایزه به نام اسماعیل سامانی تاسیس شد که آن به علمان جوان در ساحه علم
техника корҳои намоён анҷом дода супорида мешавад. Варианти А 20 марти соли 1998, варианти Б 10 январи соли 1999, варианти В 15 сентябри соли 1997. Пехтараш, шумо аз вақти судо мебарем. Бошад, 20 сония дар ихтиёр доред. Метавон якҷо фикр кунед, аллакай сония оша бошудам. مرمت وقت به انجام رسید. با این سوال دلیر جواب میدهد. مرمت دلیر. با همه شما معلوم است که امروز برای علمان جوانی که در سوهای علم، تکنیکا و دیگر سوهای کورهای بلند اجودی رو برای میمونند با جویزه اسمول سومانی سفروز گرنده میشود و من فکر میکنم که در سال 1999 با همه شما معلوم است که یکی از اساسگذاران دولت سومانیان یعنی اسمولی سومانی جشنیان برای مونده شد همین سال و من فکر میکنم که در همین سال سال 1999 در برابر جشن گرفتن این سلام بیننده های عزیز تلویزیون تاجیکستان. اینک پیشنهاد شما میگردد نشر 15 برنامه آزمون جمهوریوی شاهمات. دوستان عزیز، برنامه اینتלקтуаلی شاهمات رقابت ذهنی رو میان جوانان 1999 جواب درست میبینیم. جایزه برنامه اسماعیل سامونی 20 مارس سال 1998 تأسیس داده شد. بازی یک نفر از صحنه بازی بیرون شود. صحنه بازی ابو طالب خارج میشود. ادامه دیم. سوال آخران در بخش یکم با دسته جوانان. کدام از این پرزیدنتان ایالات متحده آمریکا قبل از بسر قدرت آمدن هنرمند سینما بود؟ وariant A رونالد ریگان، وariant B جیمی کارتر، وariant V جان کندی. این سوال شاخروخ جواب میده. به وقت. مرامت. فکر میکنم در این سوال وقت را استفاده بردن این لازم نیست چون که همه ما میدونیم که پرزیدنت چلومی آمریکا که سال 1981 و سال 1980 تا سال 1989 پرزیدنت آمریکا بود رونالد ریگان پیش از اونی که پرزیدنت آمریکا شود در فیلم های گروه B یعنی هنرنمایی کرده است. خوب ایلوان است دیگر معلومات از زیاد است ایلوان. ما از تاریخ پرزیدنتان ایالات متحده آمریکا خوب خبر داریم از سبب اونه که ما خود دیپلمات هستیم و در سوهی رشته مناسبت های بین الحقوقی تحصیل میکنیم در دانشگاه ملی تاجیکستان کورس چهارم و رونالد ریگان این یکی از همان پرزیدنتان فعال ایالات متحده آمریکا میباشد که با سهمت و کوشش های اون یعنی همون توازن قوا در دوره بیپولار دو قطبی جهان خیلی خوب نگاه داده شده بود و در همین دوره پرزیدنتی حاکمیت رونالد ریگان اتحاد شوروی برهم خورده بود. مرامد ایلاوه شد. میخواستم اینچون ایلاوه نمایم که رونالد ریگان را در امریکا و در تمام دنیا همچون اکتیور در سیاست می نامیدن و برای این همین هم رونالد ریگان یکی از شخصیت هایی بود که یکمین شده اتحاد شوروی را همچون امپری یعنی بدی یعنی نام برده بود و رونالد ریگان یکمین پرزیدنت میباشد که بعد از اونی که امریکا سال 1970 با اقیبروی شروع کرده بود یعنی اقتصادیات امریکا با اقیبروی شروع کرده بود رونالد ریگان اقتصادیات خود را پیشنهاد نمود که در طول تاریخ همچون ریگانومیکا مشهور است و امریکا را از سال 1981 تا سال 1989 قدرتش را باز هم زیادتر نموده است. بعد از این گفته فکر میکنم ایلوا در کار نیست. وariant A رونالد ریگان جواب درست است. این آخرین سوال بود در بخش یکمی برنامه. خوب میگذاریم به بخش دومی برنامه. چگونه قید کردیم بخش دوم
کمی مشکل تر است سوال ها نظر به بخش یکم. سوال یکم در بخش دویم با دسته مونک. از گیپوکراتی بزرگ پرسیدند که راست است دانشمندی بزرگ بودن بیماری است. او میگوید بله، اما خیلی بیماری نادر. بعد چند لحظه افسوس خورده سخن دیگر ایلاوه میکند. چی ایلاوه میکند گیپوکرات؟ ما از وقت استفاده میبریم. باشد. مرحبا سردار، دست وقت بانجام هستید. بله، از گیپوکرات بزرگ پرسیدند که راست است دانشمند بزرگ بودن بیماری است. او میگوید بله، اما خیلی بیماری نادر. بعد چند لحظه افسوس خورده سخن دیگر اعلام میکند. چی اعلام میکند گیپوکرات؟ افسوس که همه چنین بیمار هستند. افسوس که جواب او میگوید خیلی بیماری نادر است و بعد چند لحظه افسوس خورده میگوید که متاسفانه نه هر کس با اون گرفتار می شود. جواب درست است. تبریک. خوشگذرم. آفرین. در نظر بسیار مشکل می نماید، اما فکر کردم لازم است با این گفتگو. راست گفت، ما در جواب دیگر چیز انتخاب کرده بودیم، لیکن در همون جواب بود که افسوس خورده چی میگوید. من از همون رشته افسوس منطقی شکلی، چون اگر در منطق این دانشمندان یونان قدیم نهایت بسیار بازی کردند. مثلا میگوید که آدمی خوب چیزی خوب رو میگیرد یا چیزی بد رو. کسی که چیزی خوب رو میگیرد آدمی خوب است یا آدمی بد؟ میگن که کسی که چیزی خوب رو میگیرد آدمی خوب است. پس بگوید که دزد چیزی خوب رو میگیرد یا چیزی بد رو؟ دزد البته چیزی خوب رو میگیرد. پس بگوید که دزد انسانی خوب است یا انسانی بد؟ یعنی که در اینجا سوفیستیکا است. اگر که ما کنی این کار استفاده نبریم و در زینه اول این کار نکنیم، در زینه دیگر ما این کار کردن نمیتوانیم. با استفاده از روح فکر رو با قوت میکنیم. سوال یکم در بخشی دویوم با دسته جوانان. عظمت گلی با سرعت در تاریخ فوتبال سال 1996 با پای یکی از فوتبال بازان مشهوری همون دوره در مدت 369 ثانیه زده شده است که آن در تاریخ ثبت گردیده است. این فوتبال باز در همون دوره ستاره و او گردیده بود. سخن اطرافی کدام فوتبال باز می رود؟ مرحمت. به این سوال از دسته شاهروخ جواب میدید. مرحمت. شاهروخ، باید شما نظر کنید به سال 1996 که کدام دسته ها بازی کردن که در اونجا مثلا ستاره واو گردیده بود همون دور. مرحمت. ما میخواستیم گویم که همون بازینگری که یعنی گلی از همه با صورت تیز زده است، این روبرتو کارلوس بازینگری تیم منتخب برزیلیا بود. دیگر معلومات نیست؟ دیگر پیشنهاد نداریم. روبرتو کارلوس. یکون نفر از این میان شما مخلص فوتبال نیست؟ نه، متاسفانه. متاسفانه. برای همین سوال برای شما فکر میکنم مشکل بینمود. پس جواب درست رو میبینیم. سخن اطرافی فوتبال بازی معروفی آن دوره دامیان موری میرود. متاسفانه جواب نادرست است. مرحبا یک نفر از سنه بازی بیرون شود. از دستیم قرمون خوجا خارج میشه. مرحبا قرمون خوجا. سوال به دسته مونک نویه خوالینگ. شایره زبونیسا 3 مارس سال 1702 در سن 63 سالگی در شهر دهلی درگذشته است. بنابر وصیتش پیکرش را به لاهور میبرند و در باغی که با خواهش خود او بنیاد گردیده بود به خاک میسپارند. در سنگ مزار او 2 مصرع از شعر ثبت گردیده است. بر مزار من غریبان نه چراغ نه گل. مصرع دومی بیت مذکور را گویید. نه پری پروانه سوزد نه صدای بلبل. بر مزار من غریبان نه چراغ نه گل نه پری پروانه سوزد نه صدای بلبل. آفرین. احسان من وقتی که در رول جواب درست رو انتخاب میکنید، من دیگر نمیپرسم که باوری داری با گفتتون. نه پری پروانه سوزد نه صدای بلبل. احسان سوال به دسته جوانان. آبی اقیانوس آرام ساحل های کدام متریک را احاطه کرده است؟ بهترش از وقت استفاده. باشد. سوال از فنی گیوگرافیا. We'll be right back.
میکنم جوابی انیق نیستم به خاطر ان شیروان جواب میده. مرامان ان شیروان. اگر که با این سوال تنها یک متریک رو انتخاب نکرده، تنها اون سوال هایی که از طرف اوپوی فرنسی اورم شسته میشوند گویه، بله. پس امریکا هم با متریک امریکا از طرف غربیش با اوپوی پورا مثلا رفتیم از یکم کدوم مت امریکا، خب افریقا، اوروسیو، امریکای جنوبی، امریکای شمالی. پورا جواب دید بسوال امریکای مرمان. اگر اوید متریک گویم پس هر دو متریک های امریکا شسته می شوند، ولی اگر قطعه گویم پس می دانیم که دو متریک یک شده یک قطعه را تشکیل می دهند، قطعه امریکا. ما می توانیم بگیم که منطقه هر دو امریکا، هر دو متریک امریکا، امریکا شمالی، امریکا جنوبی، جنوبی، افریقا، افریقا، اوروسیو. اوروسیو جواب. آبی اقیانوس اورام سویل های متریک های امریکای شمالی، امریکای جنوبی، اوروسیو، استرالیا و آنتارکتیدا را احاطه کرده است. متاسفانه جواب نادرست است. مرمان یک نفر سنه بازی بیرون شود. با این سوال اعضای دستی ما نوردین خارج می شود. مرمان نوردین بسیار لحظه حساسی برنامه است. این نیول نمی تانم گفت که کدام دسته غالی می آید. این بباسه بازم از همون درک دانشی از این دسته ادامه دین. سوال نوبتی با دسته ممکن نویه خوالینگ. با مقصد آسان نمودن خدمت رسانی به مردم سال 1939 این دستگاه از طرف علیم انگلیس ساخته شده، اما موارد استفاده قرار نگرفت. سال 1967 باشد از جانب علیم شویدی دوباره پیشنهاد گردیده موارد استفاده قرار گرفت. در کشور ما نیز در 10 سال اخیر این دستگاه موارد استفاده قرار دارد. این چگونه دستگاه است و کدام وظیفه را اجرا میکند؟ بو بهترش از وقت سودا میبریم. باشد 20 ثانیه در اختیار دارید، میتونید یک جا فکر کنید. ثانیه لکه شروع شده. سوال بود که با مقصد آسان آمدن خدمت رسانی به مردم سال 1939 شما رو می باید اول با مضمون سوال دقت دهید. بله، این دستگاه از طرف علیم انگلیس ساخته شد، اما مورد استفاده قرار نگرفت. سال 1960 از جانب علیم شویدی برای پیشنهاد کرد و مورد استفاده قرار گرفت، اما در اینجا شاید که ما علیمان رو ندانیم، لیکن جمله اساسی در کشور ما نیز در 10 ساله اخیر این دستگاه مورد استفاده قرار دارد. این چی گونه دستگاه است و کدام وظیفه را اجرا میکند؟ در 10 ساله اخیر در ما اگر پرینتر را گیریم بر وقت‌تر بودند، کامپیوتر ها هم بودند، تلفن های موبیلی در اتحاد شوروی هم بودند. خلاصه ما هم تلفن انتخاب میکنیم. جواب درست رو ببینیم. جواب این دستگاه خدمت رسانی بانکومات های پول دهی بوده، اون وظیفه به طریق کارت ها دادن پول رو اجرا میکند. مرمان یک نفر از صحنه بازی بیرون شود. ما به خلاصه اومدیم که از صحنه جامی خارج میشود. مرمان جامی. سوال به دسته جوانان نویای کوهستان مسچاه. یکی از علمان سوهای ماتماتیکا در علم ریاضیات تئورما را کشف کرد که اون تئورما انیقترش در الگبرا مشهور است. این علم کیست و کدام تئورما را کشف کرده است؟ ترش از وقت سودم. باشد. اول شما باید تاکید کنید تئورما مشهور، یعنی علاکه یک آسانی برای شما. مرمت آموده باشید. اون یکی از علمان سوهی ماتماتیک در علم ریاضیات تئورما رو کشف کرد که اون تئورما انیقترش در الگبر مشهور است. این علم کیست و کدام تئورما رو کشف کرده است؟ ما پیفاگور رو جواب درست میگی. خب ایلوه است. مرمت یعنی که چنانی که ما میدانیم از فن الگبر و گیومتری این تئورما پیفاگور خیلی مشهور است. ا کوادرات جمع ب کوادرات برابر اس کوادرات میشود. این فرمول تئورم پیفاگور است و همین یکی از تئورم مشهور است. برای چین کردن کنش های سکنجه همین طرف ها و کنش های سکنجه همین تئورم بیشتر استفاده می شود. باز کدام تئورم پیفاگور است؟ تئورم پیفاگور. باز کدام تئورم مشهور است؟ ایلوانس؟ ایلوانس پیفاگور. پیفاگور جواب درست می بینیم. جواب این علمی سوای ماتماتیکا فرانسوا وید می باشد که تئورم وید رو کشف کرده است. متاسفانه یک نفر از صحنه بازی بیرون شد. از دسته ما شهرخ خارج شد. سوال به دسته مونک نویه خوبالینگ. از همه بحر شورترین عالم کدام بحر است؟ بهترش ما از وقت سودایم برای باشد 20 سنه در اختیار دارید. با سراسیمگی جاق میتون رو ندید. فکر کنید
بعدم پاسخ گیر. از آن باری شورترین در گیوگراف به این چیزو بسیار وو میخوریم. از همون دورهای مکتب خونی فکر میکنم. مرامت، سردار دسته وقت به انجام رسید. ما راستی گپ جابی پر رنه داریم، لیکن در اینجا بعضا وریانت ها هستن که از همه بحره که در ترکیب و الیمنت های خیمیاوی هم نمک ها زیادتر هستن، این بحری مرده است که در بلوی میشاد که زیچی و نهایت زیاد هست، زیچی آبی ترکیبی وی. از همین سبب ما بخلاصی آمدیم که این شاید بحری مرده باشد. خلاصه آخران بحری مرده، بحری سرخ، متاسفانه یک نفر از نمی بازی بیرون شود. سوالی آخران در بخش دویم با دسته جوانان نهایه کوهستانی مسچا. جزیره کلانترین کره زمین کدام جزیره است؟ از وقت استفاده نمیبریم بیرون. مرامت خیلی که ما میدانیم جزیره کلانترین روی عالم این جزیره گرینلاندیا میباشد. جزیره گرینلاندیا. گرینلاندیا. جزیره گرینلاندیا. این آخران سوال بود در بخش دویم برنامه. چگونه قید کردیم در بخش دویم تنها یک نفر میتواند در برنامه اشتراک کند. از دسته مون کلکه معلوم که اشتراک میکند. بله. سردار دسته نوروز. و من احسان میگم به نوروز. اگر در این دسته نوروز نمیشود فکر میکنم خیلی پیش اصلا بازی هم اگم بیرون شده بودن. تنها تا اون نیست دسته رو پیش برد و میگویم که احسان. خب از دسته شما که انتخاب میکنند؟ انوشروان. انوشروان. در بخش سیوم سوال ها بسیار عهدی است و حضور جوابی رو طلب میکنند. من با شما موفقیت میخواهم. اگر نوروز اگر با سوالی پیشنهاد شده شما آغاز میکنید سوال را از شما، چون از آغاز برنامه از شما آغاز کردیم، اگر شما جواب نادرست رو پیشنهاد کنید پس غالبیت نصیب دسته جوانان میگردد. سوال یکم در بخش حاضر جوابی با دسته مونک نویای خوالین. شما مده؟ بله. شروع میکنیم. تکانهای زیرزمینی را چی مینامند؟ زلزله. زلزله. تشکر، جواب درست است. سوال با دسته جوانان. چهار عنصر اثر کیست؟ چهار عنصر اثر عبدالرحمن جمعی. عبدالقادر بدیل. مرامت. سوال با دسته مونک. تاجیکستان اسم من اثر کیست؟ تاجیکستان اسم اثر مومین قنوات. مومین قنوات. آفرین. لحظه بسیار حساس است انوشیروان. اگر شما با سوال جواب ندوست پیشنهاد کنید پس غالبیت نصیب نویای خوالینگ میگردد. مرامت. سوالی نوبتی. اساسگذار رویه معارف پروری کیست؟ اساسگذار رویه معارف پروری احمد دانش در آسیا مرکزی به شمار میرود. احمد دانش. سوال با دسته مونک. کدام شاخه علم زبان ترکیب و ساخت کلمه رو میاموزد؟ ترکیب و ساخت کلمه مورفولوژی. لکسیکولوژی. متاسفانه. لکه بیننده‌های تلویزیون تاجیکستان شاهد گردیدن که من چقدر قید کردم که وقتی که جواب درست پیشنهاد میکنید پس غالب اعلام میگردد. البته دسته جوانان کوهستانی مسچا. تبریک میگویم دسته جوانان رو. تشکر. دسته مونک نویای خوالینگ بی‌نهایت فعال بودن. لکه بیننده‌های تلویزیون تاجیکستان این لحظه شاهد گردیدن که فعالیت خوب نشون داده توانستن. اما تنها یک سوال اینجا تقدیر دسته رو مثلا حل کرد. این سوال هم فکر میکنم شاید از روی سراسیمگی بود که خود شما مثلا از زبان و ادبیات بعضی سوال رو جواب دادید که هیچ باور نمیکنید که مثلا جواب درست پیشنهاد میکنید. راست گپ محترم روی این بخش لکسیکولوژی اگر شما در این بخش خواهید من چندین ساعت وای میکنم میتونم که معلومات دیم، لیکن جا حاضر جوابی بود وقت نبود. لکسیکولوژی ساخت و ترکیب کلمه رو میمزد. مورفولوژی خود کلمه رو میمزد. اصلا من سراسیمه شدم ساخت و ترکیب و اهمیت ندادم زود به کلمه گذاشتم. سینتکسیس عبارا و جمله رو میاموزد. اتیمولوژی تاریخ کلمه ها رو میاموزد. انتروپولوژی مثلا اونوماستیکا نامگذاری کلمه های با نامگذاری رابطه دارند اونها رو میاموزد. پونکتواسیا علامت های کتابت رو میاموزد. لکسیکوگرافیا لغت نگاری رو میاموزد. فونتیکا
آوازها رو میآموزد. نه در این ساحه مثال وای دارم، معلومات کافی دارم، لیکن بازی است. مهم حاضر جوابی بود. این خطا از من میدونستم که شما میدونید از بعضی سوالایی که در پیش مثلا خوب اومد با شعر و توزیع مخصوص جواب گردوندید. اما من در آغاز همین بخش حاضر جوابی قید کردم که شما باید با سراسیمگی راه ندید. مثلا بعضی سوالی است که چکلی که شما قید کردید، مثلا سراسیمه شدم و جمله رو با پوراگی نخوندم، در بسیار برنامه‌ای که پیش میگذرد میدونن سوال رو وقتی که جواب میدن و درست از روی سراسیمگی. اما چکلی قید کردید بوزی هست، اما میتوان با یک سوال غالبیت رو از دست داد. اگر نمیتوانی غالبیت رو به دست داری، پس بتوان که باخت کنی. بله، من اولا احسان میگم به خود شما، سپاسگزارم، زیرا در حقیقت فعالیت خوب نشون داده توانید و میتوان که در میان دیگر جوانان چون یک جوانی فعال خود رو معرفی کردید. اما بازی است، باید غالب خود رو معین کنند. خب چی فکر رو هست اویدی برنامه، اویدی سوال ها چی گفته میتوانید؟ فکر میکنم که سوال ها هم جالب دن. در بازی دسته که ما انتخاب کردیم، ما در بازی سه نفر خطا نکردیم، یک نفر تاریخچه، یک نفر حقوق، اما از حقوق سوال ها نشدن، یک نفر زبان ادبیات. در بازی دسته های دیگر شاید که دسته ما دیگر بازی نکند، من خیلی توصیه میتم که از هر یک ساحه یک نفری متخصص جلب کردن در بهترین فکر. مثلا ما در گیوگرافیا چی سوالی که ندونستیم قریبا مش گیوگرافیا بود، چون ما متخصص گیوگرافیا نداشتیم. گیوگرافیا، ماتماتیکا، فیزیکا، از این سوال جلب کردن در کار و همچون کاپیتانی کماندا اگر چنده در آخر بوی دادم، لیکن فکر میکنم که هم مسئولیت خود را اجرا کرده توانستم. بهترین این مغلوب شدن شما هیچ معنی آن را ندارد که شما فعال نبودید. شکست بیان داد حس کردم پای بودن که تمام فرق یک سوال بود. شکست خوردن معنای افتادن و اینجا من بازم تکرار شد و اینجا تنها تو این لحظه رسیدن دسته این از خود شما درک دارم، مثلا تنها اشتراک شما بود که مثلا دسته تو بخش سیوم رسیدن. شکر سپاسگزارم. خب من شما موفقیت میخوام در عموم با دسته ممکن نوحیه خوالین موفقیت عرض میکنم و امید میکنم که در دیگر برنامه ها اشتراک میکنم دانش موارد خود را سایقال میدین و من که غالب میگردم. بار دیگر خوش اومدید. سپاسگزارم. سلام باشید. دسته جوانان نوحیه کوهستان مسجد بار سوم است در برنامه اشتراک میکنید و غالب میوید. من اولا تبریک میکنم که شما توانستید با دور نیم فینالی برنامه رو یابید. تشکر. تبریک. خب چی گفتن میخواهید با بیننده های تلویزیون تاجیکستان، با رقیبان که روبروی شما ایستادن و عموما اویدی سوال ها چی گفتن میتوانید؟ من پیش از اون که بسیار شاد هستم که از غالبیت و به دور نیم نهایی بازی راه یافتن و اینچنین گفتنی هستم که رقیبان امروزی ما از پیشتر ایده خیلی پرقوت بودن و ما اکثریت چیزهایی که نمیدونستیم اون سوالهای جواب نگرفته بودیم تو به امروز، شاید از آنها مختم امروز خبردار شدیم و با آنها در بازی های من بعده، در نمایش های من بعده برار خواهانم و سوالهای امروزه را خیلی که شما میدونید. خب چی فرقی داشت از دیگر سوال هایی که در برنامه پیشنهاد میگردید؟ یعنی راسته اگر تحلیل کرده برایم، ما اینجا یکم نفر مخصوص از هر یک ساحه، از هر یک سمت جمع نامده ایم، خیلی که ما دو سه نفر از اعضای دسته از تنها از یک فکولتیت هستیم، فکولتیت مناسبت های بین الاقوامی. باز دیگر سوالهای هستن که قریب که اون سوالهایی که ما تیار بودیم انتظار بودیم اینجا نبود، مثلا از حقوق، تاریخ عمومی و اون سوالهای پیشنهاد شدن خیلی عادی بودن و سبب جواب ندادن این ندانستن ما بود. اخیر سری برنامه از مثلا ما برنامه گذاشته از حقوق پیشنهاد کرده بودیم، پای هم پیشنهاد یک سوال فکر میکنم نه اونقدر قابل قبول است. به همین خاطر ما تیارگرانی بعدا پیوسته کوشش میکنیم مثلا از سوالهای گوناگون مثلا جو کنیم سوال ها رو. اگر شما مشاهده کنید تو این لحظه من از تمام سوال ها جو میکنیم و تو سوالی که مثلا بانکمات های پول دهی بید این فکر میکنید از سوال تکنیک و تکنولوژی نو است. خلاصه مقصد همین است که باز از تمام سوال ها رو با برنامه وارد کنیم و پیشنهاد گردونیم. بله، خیلی ما کوشش میکنیم که باز معلومات خود اوید همه سوال های شما زیادتر کنیم و در دور نیم فینالی بازی غالب باییم. خب اولا تبریک میکنم برای روح یافتن به دور نیم فینالی برنامه. اکنون شما دیگه در برنامه اشتراک نمیکنید تا آغاز دور نیم فینالی برنامه. برنامه بعدی دو نوحیه دیگر باز بسنه بازی وارد میشوند، دو نوحیه که اشتراک نکردن تا امروز و رقابت ادامه مییابد و در حالت پر به انجام رسیدن نوحیه های جمهوری
بعدن باز دوری نیم فینال آغاز می شود. در دوری نیم فینال آن ناحیه‌های اصلی بازی وری می شوند که مثل شما سه دسته رو پای هم مغلوب کرده بودند و این 15 نشر برنامه است. قید کردن ضرور است که تا امروز سه ناحیه به دوری نیم فینال برنامه راه یافت. در 15 نشر برنامه ناحیه سینای شهر دوشنبه و ناحیه یوون و ناحیه کوهستانی مسجو سه ناحیه به دوری نیم فینال راه یافت و ما انتظار می شوند که تا آخر رقابت ناحیه‌ها که باز به دوری نیم فینال برنامه راه می یابد و بعدن پس از به انجام رسیدن ناحیه‌ها باز آغاز می شود دوری نیم فینال برنامه. خوب ما شما رو انتظار می شوند البته در دوری نیم فینال برنامه و امید می کنیم که همین آمادگی که هست مثال در امروز با یک آمادگی نقص به برنامه تشریف آورید، نه امروز بلکه سه رقابتی که بود با یک پرگی با یک آمادگی نقص آمدید و امید می کنیم که در دیگر برنامه نیز بازم دانش مهارت خود را صیقل می دهید و در دوری نیم فینال ما شما رو انتظار می شویم. بله ما کوشش می کنیم که سطح دانش خود را باز هم بلندتر سازیم و در دوری نیم نهایی غالب بیاییم. خوب به شما موفقیت آرزو می کنم. تشکر. دوستان عزیز چقدر که خود شما شاهد گردیدید در برنامه اینتלקچوالی شاهمات این نوبت دو ناحیه جمهوری اشتراک نمودند وابسته به سابقه پیشنهاد شده رقابت نمودند. ناحیه کوهستانی مسجد دسته جوانان با ناحیه خوالینگ دسته مونگ که چگونه که خود شما شاهد گردیدید غالبیت بازم نصیبی دسته جوانان ناحیه کوهستانی مسجد گردید. در برنامه بعدی باز دو ناحیه دیگر به صحنه بازی ورود می‌گردند. تا دیدار. سلام بیننده های عزیز تلویزیون تاجیکستان، اینک پیشنهاد شما میگردد نشر 15 برنامه آزمون جمهوریوی شاهمات. دوستان عزیز، برنامه اینتלקچوالی شاهمات رقابت